من از اون خونه فرار کردم. اما اگه اون درون من باشه چی؟ مارتین همیشه میگفت زندگی فقط یه بار آلبا، باید ازش لذت ببری و من همیشه باورش میکردم. اون شب هم قرار بود شبی مثل بقیه باشه، یه شب رویایی، فقط من و مارتین، دور از همه چیز و همه کس. مارتین گفت میخوام یه مکان خاص رو بهت نشون بدم، خونه مادر بزرگم، اونجا فقط ما هستیم، نه هیچ کس دیگه. خندیدم و گفتم مارتین تو همیشه یه چیزی عجیب غریبی توی چنته داری. ولی در واقع ایده‌ش منو هیجان زده میکرد. یه خونه قدیمی دور از همه چیز، فقط من و مارتین. ولی وقتی به اون جاده خلوت رسیدیم یه حس عجیبی داشتم، انگار چیزی توی تاریکی منتظر ما بود. مارتین گفت نه ترسال با این فقط یه خونه قدیمیه. لبخندش لحظه‌ای لرزید، انگار که خودش هم مطمئن نبود. هوا اینقدر تاریک بود که به سختی میتونستم جاده رو ببینم. مارتین موسیقی رو بلندتر کرد، ولی من فقط میتونستم به صدای باد گوش بدم، صدایی که انگار داره چیزی رو زمزمه میکنه. مارتین دستش رو روی زانوم گذاشت و گفت مادر بزرگم همیشه میگفت خونه خاصیتای عجیبی داره. من پرسیدم چه خاصیتایی؟ ولی اون فقط خندید و گفت امشب همه چیزو میفهمی. اون خنده هاش همیشه منو نگران میکرد. ولی اون شب انگار یه چیزی توی صداش بود، یه چیزی که منو بیشتر میترسون. وقتی به اون خونه رسیدیم قلبم تون میزد. مارتین زنجیر رو کشید و دروازه بنایی باز شد. صدای جیغ مانندی از دور شنیدم. مارتین خندید و گفت صدای باد بود. ولی من مطمئن بودم اون صدای یه جیغ بود. وارد خونه که شدیم یه بوی عجیبی توی فضا پیچیده بود، مثل بوی چوب پوسیده. مارتین کنارم اومد و گفت خیلی دوست داشتم اینجا ببینمت، با تو خاطرات خوبی دارم و واقعا میخوام تا ابد باهات باشم. این حرفش برام حس خوبی داشت و دوست داشتم بغلش کنم، ولی شاید یکم زود بود. اون در ادامه خاطراتی رو که از دانشگاه داشتیم برام تعریف کرد و کلی با هم خندیدیم. واقعا داشت بهمون خوش میگذشت و از بودنمون اونجا خوشحال بودم. از اون خواستم یه نوشیدنی برام بیاره و اون بلافاصله رفت و از قفسه برای من یه شیشه شراب آورد. مارتین گفت این شراب مخصوص مادر بزرگمه، میگفت فقط باید با کسی تقسیمش کنی که بهش اعتماد داری. من نمیدونستم چرا، ولی اون شراب انگار یه چیزی توی خودش داشت، یه چیزی که نباید بهش نزدیک میشدم. مارتین لیوانش رو پر کرد و گفت به دیوونگی‌های امشب. اون لبخند زد، اما نه لبخندی که میشناختم، یه چیز دیگه بود. سنگینی هوا رو کاملا حس می‌کردم. مارتین به آینه نگاه کرد و زیر لب زمزمه کرد اون اینجاست. نفس من تو سینه حبس شده. پشت مارتین یه چیزی بود. گفتم مارتین اینجا چه خبره؟ لیوانم رو روی میز گذاشتم و گفتم نه مارتین، من نمیخوام بنوشم. اون گفت تو هم به اینجا تعلق داری آلبا. من با آینه نگاه کردم. یه پیرزن با پوستی رنگ پریده و چشمای گرد رفت. اون داشت به هم نگاه میکرد و لبخند میزد. قلبم دیوانه وار میزد. من فقط میتونستم فرار کنم. صداها از همه جا میومدن، از درا و سقف و دیوارا. زمزمه ها، خنده ها، انگار خونه زنده بود. به دروازه رسیدم، ولی وقتی برگشتم مارتین رو روی ایوون دیدم که دیوانه وار میخند. زنجیر رو کشیدم و از خونه بیرون زدم. فرار کردم از اون خونه لعنتی، از اون سایه ها، از مارتین و هر چیزی که ازش باقی موند. من به در خونه کاترین رسیدم. دستم می‌لرزید. انگشتم رو روی سنگ گذاشتم و کمی مکث کردم. در باز شد و چهره متعجب و نگران کاترین نمایان شد. کاترین با تعجب پرسید آلبا این وقت شب اینجا چی کار میکنی؟ اسم می‌کردم بیرون یه چیزی در کمین. بدون اینکه جواب بدم وارد شد. کاترین در رو بست. نور گرم خونه باعث شد کمی احساس امنیت کنم، اما میدونستم که این احساس واقعی نیست. هنوزم ترس و چشمام موج میزد. کاترین گفت حالت خوبه؟ مثل آدمایی که شبح دیدن به نظر میای. دستمو گذاشتم روی پیشونیم. هنوز از شوک بیرون نیومده بودم. نفسم سنگین بود، دهنم خوش شده بود. من باید یه چیزی بهت بگم. امشب با مارتین بودم. اون منو به یه خونه قدیمی برد، خونه مادر بزرگش. واقعا چهره کاترین تغییر کرد. انگار یه چیزی در درونش فرو ریخت. دستاشو آروم پایین آورد و نگاهی مردد به من خیره شد. کاترین پرسید چی گفتی؟ گفتم مارتین، اون خونه. کاترین یه چیزی اونجا درست نبود. اون تغییر کرده. اون دیگه خودش نبود. من از اونجا فرار کردم، اما هنوز. ناگهان کاترین حرفمو قطع کرد. کاترین گفت آلبا مارتین مرده.
انگار هوای خونه ناگهان سرد شد. به کاترین خیره شدم. این حرفو نشنیده بودم یا شاید نمیخواستم بشنوم. گفتم چی کاترین؟ حال با مارتین 3 سال پیش برد. رنگ صورتم پرید. ذهنم فریاد زد که این حقیقت نداره، این امکان نداره. من همین امشب باهاش بودم تو ماشین، تو اون خونه، اون شراب لعنتی. اگه مرده بود پس من امشب با کی بودم؟ مارتین با آشپزخونه رفت. از کیشو یه قاب عکس بیرون آورد و اونو جلوی من گذاشت. تصویر مارتین و مادر بزرگش تو اون دیده میشد. اما چیزی که خونمو تو رکام یخ کرد پس زمینه یه تصویر بود. خونه‌ای که امشب تو اون بودم، همون خونه بدون تغییر. با دستای لرزان بلند شدم. چشام گرد شده بود. نگاهم روی تاریخ عکس افتاد. 20 سال پیش. خونه بدون تغییر. انگار زمان در اون متوقف شده بود. کاترین آرام ادامه داد. انگار که به سختی حرف می‌زد. بعد از مرگ مادر بزرگش مارتین مدتی توی اون خونه زندگی می‌کرد. ولی دیگه هیچ وقت برنگشت. احساس سرگیجه کردم. نفسام کوتاه‌تر شد. کاترین گفت اون خونه که هنوزم اونجاست. هنوزم اونایی که بهش برسن رو نگه می‌داره. چشمام از ترس پر شد. دستم ناخودآگاه به قاب عکس رفت و اون رو برگردوندم. روی پشت قاب جمله‌ای با دستخطی که خوب میشناختم نوشته شده بود: من هیچ وقت فراموشت نمی‌کنم. دستم بی‌حس شدن. به کاترین نگاه کردم. کاترین گفت این نوشته، این دستخط مارتینه. چشمام به قاب خیره شد. قلبم به شدت می‌کوبید. از درون چیزی فریاد می‌زد که هنوز تموم نشده. جوهر دستخط هنوز خشک نشده.